سوال هایی که جوابشون پیدا نمیشه. لایک رو بکوبون تا بریم سراغش. اولین کسی که ساعت رو اختراع کرد از کجا فهمید اون لحظه ساعت چنده؟ اول مرغ بودی یا تخم مرغ؟ چرا میگن 4 زانو بشین وقتی ما فقط 2 تا زانو داریم؟ چرا به آچار آمریکایی میگن آچار فرانسه؟ چرا وقتی میخوایم به یک موضوعی فکر نکنیم مغزمون با تمرکز بهش فکر میکنه؟ از همه عجیبتر اینه که چرا لنز دوربین دایره هست اما عکس ها مربع میشه؟ حالا نوبت توئه که یه جمله داخل کامنت ها بگی که جوابی براش پیدا نشه. من یک راویم و خوشحال میشم که چنل منو ساب کنید.